شهرهای کلانترین دوشنبه، خوجند، باختر، کمبینات‌های کیمیایی یاوان. جمهوری تاجیکستان و پایتختش شهر دوشنبه میباشد. شاه‌ها و درباره دیگر چیزها. برادرانی که در فدراسیای روسیه شهر مسکو قرار دارند و نیت عبور کردن گرانسای قزاقستان را دارند، با رقم‌های در اکران بوده با اکای محمد جان در تماس باشید و نفرانی که از حجت‌های خود تنقیسی میکشند آنها نیز با آن شخصیت مراجعت کنید. ان شاءالله خداوند راضی باشد شما را ساق و سلامت از سرحد گذرانیده باز می‌آورد. از نام کانال یوریستیجی مراجعت کنید، به خود تخفیف بگیرید. السلام علیکم به همه تماشابینان برنامه‌های یوریستیجی. ما تصمیم گرفته بودیم که از این پس در برنامه‌ها درباره تاریخ تاجیکستان نوار میکنیم، پیشکش شما میکنیم و درباره تاریخ گذشته شاه‌ها و دیگر چیزها. امروزه موضوع ما درباره تاریخ جمهوری تاجیکستان است. تاجیکستان کشور در آسیای مرکزی است. نام رسمی جمهوری تاجیکستان و پایتختش شهر دوشنبه میباشد. تاجیکستان در شمال و غرب با ازبکستان، در شمال و شرق با قرقیزستان، در شرق با چین و در جنوب با افغانستان مرز دارد. مرزهای تاجیکستان بسیار پیچیده بوده در طول چندین عصر تشکل یافتند. مرز جمهوری تاجیکستان با افغانستان سالهای 1885 تشکل یافتند. سنه استقلال 9 سپتامبر سال 1991. زبان رسمی تاجیکی، زبان روسی زبان معاشرت بین ملت ها. پایتخت شهر دوشنبه، شهرهای کلانترین دوشنبه، خوجند، باختر، استراوشن و ناحیه کلاب. شکل حکومت جمهوری پرزیدنتی، پرزیدنت امامعلی رحمان، سروزیر قاهر رسولزاده، رئیس مجلس عالی محمد سعید عبیداللهیف و رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی. قبول کنستیتوسیای جمهوری و انتخابات عمومی خلقی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان 6 نوامبر سال 1994 و اینچنین تغییر الهه ها به کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان 26 سپتامبر سال 1999، 22 ایون سال 2003 و 22 می سال 2016 انتخابات های وکیلان به مجلس عالی دو پلاتگی جمهوری تاجیکستان تحت مورد قرار گرفتند. جمهوری تاجیکستان در زمان استقلالیت در دایره سازمان ملل متحد، سازمان امنیت و همکاری در اروپا، سازمان همکاری شانگهای و دیگر سازمان‌های بین المللی همکاری کرده ایستاده است. همکاری تاجیکستان با دولت‌های اتحاد دولت‌های مستقل و مملکت‌های دیگر جهان رشد می‌یابد. حجم بودجه دولتی جمهوری تاجیکستان در سال 2009 از روی معلومات وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان بیش از 5 میلیارد سومانی را در بر می‌گرفت. در سال 2019 حجم بودجه به 22 میلیارد سومانی رسید. موافق اخبارات وزارت انرژتیک و صنعت جمهوری تاجیکستان در جمهوری چنین ساحه‌های اساسی صنعت ارزی وجود دارند، یعنی که کارکرد معدنی‌های کوه و متال‌های نادر، استحصال انگشت در کان انگشت شوراب، فان، یغناب و نظرگیاه، استحصال گاز، نفت در وادی وخش، حصار، خواجه سرتیز در کلاب و ولایت سوخت، استحصال متال‌های رنگه، طلا، نقره، سور، ویسموت، والفمورف و دیگر نمودی استحصالات ها. صنعت سبک اساساً کارکرد پخته و خوراکواری، صنعت کیمیایی، کمبینات های کیمیایی یاوان، زواد آزادبراری وخش، صنعت مصالح های ساختمانی، صنعت ماشین سازی و صنعت پیله. درباره شماره اهالی جمهوری تاجیکستان تا امروز روی خط به قید گیرندگان به 9 میلیون نفر رسیده است. اینک برادرای عزیز، همین بود موضوع امروزه ما درباره تاریخ تاجیکستان و به شخصایی که هم خیلی برنامه‌ها اگر پسند باشند در کامنت‌ها فکرای خودتان بنویسید تا که ما کم هم خیلی ویدیو پیشکشی تماشابینا بکنیم. مقصد درباره تاریخ شاه‌ها و درباره دیگر چیزها برنامه کرده در شما عادی کرده بفهمانیم که در کدام سال در کجا در تاریخ چی رخ دادگی بود و در کانال ما یوریستیجی پادپیسat کنید. پناه خدا باشین همه کس.
бародароне ки дар федератсияи россия шаҳри москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали юристи ҷей ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд.